سلام دوستان، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون عالی باشه. امشب اومدیم با همدیگه سری به مجتمع تجاری خلیج فارس بزنیم که به جرئت میتونم بگم یکی از بزرگترین مرکز خریدهای شیراز هست و خیلی از مردم از جای جای شیراز میان به این مرکز خرید و خریدهای مصرفی ماهیانشون رو انجام میدن. جدای از اون مغازه‌های خیلی خفنی برای خرید لباس و کفش و خلاصه هر چی که بخواید داره. پس با من همراه باش تا با هم بریم این مرکز خرید زیبا رو ببینیم. دوستان عزیزم، اگه این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب و لایک کنید.
دوستان عزیز، امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو برده باشید. اگر نظر و پیشنهادی دارید تو قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، خدا یار و نگهدارتون.